سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد یک موضوع مهم که در مورد مصرف تخم مرغ است و جدیداً محققان به این حقیقت دست پیدا کردن که باعث آسیب قلب و منجر به دیابت میشه، ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. چربی و کلسترول موجود در تخم مرغ میتونه به سلامت قلب آسیب برسونه و منجر به دیابت و همچنین سرطان پروستات و روده بزرگ بشه. این گفته رو کمیته پزشکان مسئولان بررسی سلامتی جدیداً اعلام کردند. اول از همه بیایید در مورد عامل افزایش انسولین که مرتبط با پروتئین حیوانی است نگاهی بیاندازیم. افزایش انسولین یک عامل هورمونی است. انسولین در واقع تا سن 40 سالگی به طور کلی مقدار زیادی در بدن ترشح میشه. چون بدن در حال رشده، اما بعد از 40 سالگی مقدار انسولین کاهش پیدا میکنه. 3 عامل وجود داره که سطح انسولین ما تحت تاثیر قرار میگیره. اول اینکه شکری که میخوریم و یا غذاهایی که تبدیل به قند میشن افزایش انسولین رو به همراه دارند. عامل دوم استفاده از پروتئین حیوانیه که ما مصرف میکنیم و شامل تخم مرغ هم میشه و با خودش افزایش انسولین رو به همراه داره. عامل سوم وقت و تعداد وعده‌های غذا خوردنه. فواصل خوردن غذاها که فاصله آنها بین 6 تا 8 ساعت در روزه، رشد انسولین سفید یعنی بافت چربی سفید ذخیره انرژی که در اسیدهای چرب وجود داره و در صورت نیاز به سوخت تبدیل میشه رو کمتر میکنه. حدود 60% کالری تخم مرغ از چربی است که بیشتر اون چربی اشباع شده است. تخم مرغ همچنین سرشار از کلستروله. حدود 200 میلی گرم برای یک تخم مرغ متوسط که این مقدار بیش از 2 برابر کلسترول همبرگرهای مکدونالد می باشه. چربی و کلسترول به ترویج بیماری‌های قلبی کمک می‌کنند چون بر اساس تحقیقات منتشر شده در سرکولیشن خوردن تخم مرغ خطر مرگ بر اثر بیماری‌های قلبی رو هم افزایش میده. محققان مصرف تخم مرغ و کلسترول و سطح کلسترول خون رو با مرگ ناشی از بیماری‌های قلبی عروقی در بیش از 27,000 شرکت کننده مقایسه کردند و یک بررسی سیستماتیک از تحقیقات موجوده انجام شده نشان میده که خوردن یک تخم مرغ در روز به طور قابل توجهی خطر مرگ بر اثر بیماری قلبی رو افزایش میده. سطوح بالاتر کلسترول خون و دریافت بیشتر کلسترول رژیم غذایی نیز با افزایش خطر مرگ ناشی از بیماری قلبی مرتبطه. این یافته‌ها از محدود کردن مصرف کلسترول غذایی برای بهبود سلامت قلب حمایت می‌کنند. همینطور یک مطالعه در سال 2021 نشان داد که افزودن نصف تخم مرغ در روز با مرگ و میر بیشتری در بیماران قلبی منجر به سرطان و آسیب‌های دیگر می شود. به ازای هر 300 میلی گرم کلسترول رژیم غذایی مصرف شده در روز، خطر مرگ و میر تا 24% افزایش می‌یابد. یک مطالعه منتشر شده در مجله جاما نشان داد که هر دوز 300 میلی گرم کلسترول رژیم غذایی با افزایش خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی و مرگ و میر به ترتیب 17 تا 18% مرتبط بودند. وقتی نوبت به تخم مرغ میرسه، هر نیمی از تخم مرغ به ترتیب 7 تا 8% افزایش خطر رو در بدن ایجاد می‌کنند. مطالعه‌ای که در مجله Canadian Journal of Cardiology نشان داد کسانی که بیشترین تخم مرغ را می‌خوردند 19% بیشتر در معرض خطر مشکلات قلبی عروقی بودند. بررسی کمیته پزشکان منتشر شده در مجله امریکایی شیوه زندگی و تمام مطالعات تحقیقاتی که در سال 1950 تا 2019 منتشر شد بررسی شد که تأثیر تخم مرغ رو به سطح کلسترول ارزیابی کردند. در این بررسی نشان داده شد که قبل از سال 1970 هیچ تأثیری بر تحقیقات کلسترول انجام نشده بود، ولی درصد مطالعات انجام شده در طول زمان افزایش یافت و از سال 1950 تا سال 2019 به 60% پیشرفت چشمگیری رو نشان داد. بیش از 85% از مطالعات تحقیقاتی بدون توجه به منابع مالی نشان داد که تخم مرغ اثرات نامطلوبی بر کلسترول خون داره، اما 49% از انتشارات تحقیقات که با بودجه مراکز صنعتی انجام شده بود نتایجی را گزارش کردند که با نتایج واقعی امروزی در تضاد بودند.
بر اساس مطالعه‌ای که در مجله تغذیه بریتانیا منتشر شد، مصرف یک یا چند تخم مرغ در روز ممکنه خطر ابتلا به دیابت رو تا 60% افزایش بده. محققان مصرف تخم مرغ رو با سطح گلوکوز خون در بیش از 8000 شرکت کننده از نظر سنجشی و سلامت و تغذیه مقایسه کردند. کسانی که به طور معمول بیشترین تخم مرغ رو مصرف می‌کردند در مقایسه با کسانی که کمترین تخم مرغ رو مصرف می‌کردند، خطر ابتلا به دیابت رو بیشتر تجربه کردند. این نتایج از یافته‌های مشابه پشتیبانی می‌کنه. بررسی 14 مطالعه منتشر شده در ژورنال آرترواسکلروز نشان داد افرادی که بیشترین تخم مرغ رو می‌خوردن خطر ابتلا به دیابت رو تا 68% افزایش میدن. بررسی دیگری نتایج مشابهی رو نشان داد. خطر ابتلا به دیابت 39% در افرادی که 3 عدد و یا بیشتر تخم مرغ در هفته می‌خوردن رو تایید کرد. بر اساس 2 مطالعه در مجله امریکایی اپیدمیولوژی، مصرف تخم مرغ خطر ابتلا به دیابت رو افزایش میده. جالبه بدانید 2223 تحقیق نشان داد که تخم مرغ باعث رشد سرطان و به ویژه خطر ابتلا به سرطان سینه، تخمدان و پروستات رو افزایش میده. همچنین دستگاه گوارش رو به ویژه در برابر سرطان آسیب پذیر میکنه. متاسفانه این خطر حتی برای مقادیر مصرف کم تخم مرغ نیز صادقه. خوردن فقط 2 عدد تخم مرغ در هفته میتونه خطر ابتلا رو تقریباً 5 برابر افزایش بده. اگه فردی تخم مرغ بیشتری بخوره، خطر ابتلا به سرطان بیشتر میشه. مصرف تخم مرغ همچنین خطر مرگ ناشی از بیماری روده بزرگ و رکتوم رو افزایش میده. مطالعه هاروارد در سال 2011 توسط مؤسسه ملی سلامت مصرف خوردن تخم مرغ با بیماری پروستات رو مرتبط دانستند. به ویژه مردان با مصرف 3 عدد تخم مرغ در هفته خطر ابتلا به این بیماری رو افزایش میدن. برای نوع کشنده سرطان پروستات 81% ریسک بیماری رو افزایش میده. محققان اعتقاد دارند سطح بالای کلسترول و مواد کولین موجود در تخم مرغ ممکنه علت اون باشه. برخلاف ادعاهای فراوانی که وجود داره، سفیده تخم مرغ برای دریافت پروتئین کافی ضروری نیست. در حقیقت اکثر مردم پروتئین بیش از حد مصرف میکنند، به خصوص از منابع حیوانی مانند سفیده تخم مرغ و محصولات حیوانی. اما خبر خوش این که سلامتی طولانی مدت رو میتوان با مصرف مواد غذایی ساده و سالم مانند دانه کتان یا سس سیب و یا غذاهایی مانند سویا و حبوبات که منابع سالم پروتئین هستند جایگزین کرد. جایگزین غذاهای گیاهی نه تنها سطح کلسترول، چربی اشباع شده و پروتئین حیوانی رو کاهش میدن، بلکه مقدار زیادی فیبر، آنتی اکسیدان ها، ویتامین ها، مواد معدنی و فیتوکمیل ها رو که میتونه منجر به سلامت طولانی و عمر انسان بشه رو در بر خواهد داشت. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و همینطور خوشحال میشیم که نظریات و تجربیات خودتون رو در این زمینه برامون بنویسید. همینطور عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.